این هفته خبر تو خبر داره براتون از عظمایی که برای کابینه دستسازش چنین روزه‌ای خوند. نکته بعدی، رعایت اولویت ها. ما وقت کمی داریم، پول کمی هم داریم، کار زیادی هم داریم. ببینیم اولویت ها چیه. زرشکیان هم گشت دید اولویت عظما چیزی نیست جز گرون کردن بنزین. به همین خاطر اینطوری براش مقدمه چینی کرد. هیچ منطقی وجود نداره ما بنزین رو بخریم به قیمت مثلا دلار آزاد، بیایم بفروشیم به قیمت مثلا سوبسیددار. بنزین رو میخوام دلاری 50 تومن میفروشم 10 تومن. کدوم منطقی این رو از ما قبول میکنه که ما داریم این کارو میکنیم؟ خلاصه این که نقش رئیس جمهور توی این نظام اینه که هرچی عظما میگه رو رله میکنه. البته داستان فقط به بنزین محدود نمیشه. آخوندا این روزا روی برق و آب مردم هم چنگ انداختن. اداره برق جان میگه ما برقمونی، خب نتنی، خب گازنی، چه کنم؟ بگو او چه او داری؟ میگه ها او داری بگو دیه او هم نداری. او تقت شو. اولویت عظما برای مردم خالی کردن جیب ملته، اما به خودش و باقی نوچه های دزدش که میرسه از هر مالیاتی خلاصن و فقط باید غارت کنن. نهادهای نظامی و امنیتی و این بنیادها از اقتصاد خارج بشن. دلیل نداره که بنیاد شهید بانک داشته باشه. لایحه نوشتن، لایحه اصلاح نظام مالیاتی. تو همون صفحه اول این لایحه نوشته است نهادهای زیر نظر رهبری مستثنا از این قانون هستند. یعنی چی؟ یعنی اینکه 60-70% اقتصادی کشور که دست اونا هست اینا اصلا مالیات ندن. خب کی باید مالیات؟ تو چنین وضعیتی وزیر اقتصاد زرشکیان هم اومد یه لگد به رئیسی زد و یه وعده سر خرمن هم داد. من میبینم بعضی موقع دوستان میگن آقا اسب زین شده بدین دولت تحویل دادیم. چه اسب زین شده ای؟ شما که الان رو تورم 40% هستیم، رو نرخ ارز 60 تومانی هستیم، کسر بودجه 20-30% داریم، در واقع نرخ بیکاری 12-13% داریم و رشد اقتصادی 4.5% که البته خوبه 4.5%، ولی خیلی بیشتر. ما هدفمون 8%. الان برنامه احتمالاً روشکارش برای عملی کردن این وعده هم به شیوه تخم‌مالیه. چشمانداز چنین اقتصادی یه چیزی تو این مایه هاست. مشنگستان این هفته رو با این وعده های زرشکیان توی نمایش انتخابات شروع میکنیم که میگفت هم میخواد برجام رو احیا کنه هم با دنیا تنش زدایی کنه. آیا واقعا فرق نمیکند چه کسی رئیس جمهور خواهد شد؟ بله واقعا فرق میکند. با پشتوانه مردمی، احیای برجام، رفع تحریم ها و دیگر موانع بانکی مانند FATF شدنی خواهد بود. نداشتن رابطه سیاسی با آمریکا نباید به تنش و تشنج هزینه آفرین بیانجامد. حالا حرف امروزشون رو از زبون وزیر خارجهشون بشنوید. ما به دنبال رفع تخاصم با آمریکا نیستیم، رفع تنش ها با آمریکا نیستیم، چون خیلی از این تنش هایی که وجود داره، خیلی از این دشمنی هایی که وجود داره ناشی از یک سری اختلاف دیدگاه های مبنایی هست و اصولا فایده ای برش متصور نیست که ما در این جهت و لذا برجام به اون شکل به اصطلاح فعلی که وجود داره قابل احیا نیست. به تعبیری ادعاها و وعده های مهره های نظام یه چیزی توی این مایه هاست.
روزا زبون کارشناسای رژیم هم حسابی دراز شده و وضعیت زاگاریت نظام در زمینه‌های مختلف رو اینطوری توی سر عظما میکوبن. 45 ساله که ما داریم تو این حوزه، تو حوزه حجاب، تو حوزه‌های مختلف، خب با روش‌های مبتنی بر اقتدار عمل میکنیم. آقا شکست خوردیم، تعارف نداره که نتونستیم و اثر معکوس داده. این یکی هم گیر داده به تیویریش و اینطوری به عظما لگد میزنه. این همه دستگاه عریض طویل بوروکراسی جمهوری اسلامی برای چیه؟ میخوان نماز یادمون بدن، ببرنمون کربلا، بیان تو خونه برامون ازدواج درست کنن، بچه‌مون رو بگیم که ما چند تا بچه داشته باشیم، چی بخوریم، چی درس بدیم. تو آموزش دانشگاه به چیکار کردیم؟ این همه آموزش تلویزیون شما نگاه کنید، صبح تا شب آموزش دینی میده. 500 تا کانال داره، 497 تاشون آموزش دین میده. خب ولش کنید، سرمایه رو بذار برای جاده سازی دیگه. عظما هم برای اینکه این وضعیت رو جمع و جور کنه رفته سراغ تولید محصولات فرهنگی جدید. میزنه کمین میزنه کمین میبینی حالا قطع بر یقین بابا شطور اون زمین میخوره زمین بدست بالا اینقدر دلیره دشمنو کرده خیره اینقدر دلیره دشمنو کرده خیره نحوه جنگیدنش خدایی بی نظیره. مداحان حکومتی هم که میخواستن کاخ سفید رو حسینیه کنن حالا سر از تایلند در آوردن. زرشکیان هم برای اینکه از قافله عقب نمونه رفت تو کار سخنرانی‌های ترکیبی. به قولی میگه where there is will there is way الذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. تو فضای مجازی هم کاربرا برای عظما و رئیس جمهورش از این میکسا درست کردن. اینجوری نیه که بیاد بعد جهتگیریش در مقابل ولایت باشه، در مقابل سیاست باشه، بنده باش کنار بیام. تو همون مناظرات هم با قدرت از ولایت و از اعتقاد و از انقلاب دفاع میکردن. چه فرقی کرد؟ تو آمدی چه تفاوتی کرد؟ قبل از اینکه بیایی ما را آزار میکردن، زیر فشار بودیم، حالا هم که آمدی باز زیر فشاری. مگه میشه؟ این چرا نشد؟ چجوری شد؟ این هم تصویری شماتیک از آخر عاقبت دولت وفاق ولایی. هر هفته میریم سفر تو کوچه های خبر، باره میره توی گور این عظمای در به در، غمها رو از دل ببر با خبر تو خبر، خبر تو خبر، خبر تو خبر.